اهل بیت، خدا صلوات ما بر شما را مایه این قرار میده که دست ولایتون بیاد رو سر ما. 4 اتفاق بیفته. 1، طیبا لخلقنا، ذاتمون پاک میشه. اگه یه ناخالصیایی و رگه هایی باشه پاک میشه. 2، و طهارتا لانفسنا، نفوسمون طاهر میشه. 3، و تزکیتا لنا، از همه آلودگی ها مزکا میشیم، تزکیه میشیم. 4، و کفارتا لذنوبنا، گناهان که باعث شده آثارش تو زندگی ما وارد بشه و ما رو زمینگیر کرده، برکت ها رو برده، مشکلاتی بر ما به وجود آورده، شما باعث میشه اون ولایتتون کفاره بشه، جبران بکنه، اون آثار رو از بین ببره، اون آثار منفی رو. ببینید دست ولای اهل بیت این نورانیت ها، پاکی ها رو از ذات ما گرفته تا مراتب وجود ما به وجود. ولی شرطش یه چیزه، ما باید یه کار فقط بکنیم، مقام صلوات. همونی که تو همین زیارت جامعه کبیره میگه صلوات ما باعث میشه دست شما بیاد رو سر ما و این اتفاقات بیفته.